گیتی؟ بفرما آب بخور. حتما وقتی گیتی رو دیدی عصبانی شدی مگه نه؟ یکم آب بخور تا آروم بشی. تو فکر کردی من عصبانیم؟ اونقدر جرأت ندارم که در موردتون فکر بکنم. من همونیو میگم که از زبون خودتون در موردتون میشنوم. ببرش اونور، فعلا نمیخوام آب بخورم. چرا میخوای عصبانیتتو بیشتر کنی؟ گفتم که آب نمیخورم. ببرش اونور، تو حرفا یه بار نمیفهمی؟ من از هیچ شانس نداشتم. از هیچ کسم خیر و آرامش ندیدم. دیگه واقعا دارم خسته میشم. خودت این تنهایی و خستگی و وارد زندگیت کردی و مقصر هستی. واسه اشتباه یکی دیگه خواستی یکی دیگه رو مجازات کنی و این کارم کردی. رابطه خودت و گیتی رو از اول خراب کردی. اگه از همون اول محبت گیتی رو حس می کردی الان همچین حسی درونت به وجود نمی اومد. اگه تو اونجا نمیرسیدی نمیدونم چی میشد. چرا نرسم؟ اتفاقی که نیفتاده. بهش فکر نکن و خودتو ناراحت نکن. کاری نکردم. مسئولیتت با منه. نمیتونم ازت بیخبر باشم. چی فکر کردی؟ تو هرچی بگی منم چشم بسته حرفتو قبول کنم؟ من اونقدرام حرف گوش کن نیستم که تو فکر میکنی. چی میخوری گیتی؟ هیچی. میدونم الان میلت نمیکشه غذا بخوری، اما بازم گرسنه موندن کار درستی نیست. من فکر میکنم تو دیگه باید بیخیالش بشی. ببین سمیر، تو هم حق داری یه زندگی نرمال داشته باشی. زندگی یه نفر دیگر رو نابود کردم. چطوری زندگی نرمال داشته باشم؟ زندگی کسی نابود نشده سمیر. اون توی زندگیش خیلی خوشحاله، اما تو برعکس. به خاطر اون خودتو مثل مجنونا کردی. اون وقت گیتی اونجا با بهادر یه زندگی شادو داره میگذرونه. اینم ممکنه که اون فقط داره تظاهر میکنه. به همه تظاهر میکنه که خوشحاله. این فقط سوء تفاهمه. گیتی و بهادر از بچگی همدیگر رو دوست داشتن. بعد گیتی از یه پسر دیگه خوشش اومد. واسه همین دلش از یه خدمتکار معمولی مثل بهادر سرد شد. اما سرنوشت کاری کرد که دوباره به هم برسن. خب معلومه دیگه، عشق دوران بچگی به این زودی فراموش نمیشه. خودت فکر کن.
اینو قبول ندارم زنده داشت. گیتی با اون معصومیتش، سادگیش، که به خاطر همین چیزا عاشقش شدم. نه، همشون نمیتونه دروغ باشه. حرف حق همیشه تلخ سمیر. و بعضی فریبا واقعا فریب بزرگیه. من نمیتونم باور کنم که گیتی همچین آدمی باشه. بهت یه پیشنهاد بدم؟ بله. چرا تو یه چند وقتی از این مسائل دور نمیشی؟ احسان میگفت که چند تا از دوستات آلمان زندگی میکنن. چرا یه چند وقتی نمیری آلمان تا از اینجا دور شی؟ خونه جهانارو خانم خیلی قشنگه. ازش خوشم اومد. با خودم فکر کردم برات عین اون خونه رو میگیرم، توی محله بزرگ، جایی که تو هیچ وقت احساس کم بودن نکنی. با هم تو همچین خونه ای زندگی میکنی؟ ولی سوالم اینه که اون همه پولو از کجا میتونم بیارم واسه خریدن همچین خونه ای؟ زمانهای گذشته خیلی خوب بوده. اون وقت دخترها میتونستن عاشق پسرای فقیر بشن. اما حالا نمیدونم چی شده که دخترها به مادیات اهمیت میدن. دوست داشتن رو نمیبینن، فقط پول و ظاهر رو میبینن. اگه من توی اون خونه زندگی نمی کردم، توی محلتون زندگی می کردم، تو بازم عاشقم می شدی؟ الان که تو کنارمی مگه نگیتی؟ عشقم نسبت بهت کم شده؟ برعکس حتی بیشتر شده. از اینجا بریم. گیتی، فکر نمی کنی نباید اینقدر زود ناامید بشیم؟ منظورت چی؟ گیتی، تو یه روز دیگه هم اینجا با من منتظر باش. بالاخره یه راه حلی پیدا میکنیم. تلاش میکنم یه جوری شماره مامانتو پیدا کنم. حالا این همه راه اومدیم، اینجوری دست خالی برگشتن خیلی درست نیست. من فکر نمی کنم که فایده ای داشته باشه. از کجا معلوم گیتی؟ به هر حال من حرفمو زدم، بازم تصمیم با خودته.
شما گیتی هستین؟ برادرزاده فریحه. شما اینجا چی کار میکنی؟ سلام علیکم. علیک سلام. بقیه خانواده هم کراچی اومدن؟ راستش گیتی خانم یه کاری داشتن، منم باهاشون اومدم. که اینطور. پس خونه نمیای؟ فریحه رو نمیبینی؟ فعلا عجله داریم. دیگه باید بریم بهادر. اتاقش خوبه؟ اگه خوشت نیومد این اتاق بغلی هم خالیه، اونم میتونیم ببینیم. مگه اینقدر پول پیشت هست که بخوایم اینجا بمونیم؟ نگران پولش نباش، درآمد خیلی خوبی داشتم. چند روز اینجا میمونیم؟ فقط همین امشبو. دارم سعی میکنم شماره جهانا رو خانمو پیدا کنم. تو مشکل چیه؟ چرا همش به من نزدیک میشی؟ بشین سر جات. خب تو مشکلت چیه؟ تو هم سر جات بشین. هی چرا میره عقب آخه؟ کوئی تو ہو میرا اپنا کوئی تو سہارا ہو غم میرے ٹھہر تو جائیں کوئی کنارہ ہو. فریه؟ عمو اقبالینا مگه کراچی اومدن؟ نه بابا، چطور؟ وقتی می اومدم خونه برادرزادت رو دیدم. کی؟ نیلم؟ نه اون دختر عمو اقبال. گیتی اومده کراچی چی کار؟ کنارشون کارمندتون بهادرم بود. من به گیتی گفتم بیا خونه به فریحه سر بزن، اما اون قبول نکرد. که اینطور؟ من که در این مورد چیزی نمیدونم. منم تعجب کردم. خانواده تو که خیلی سختگیرن. بعدشم اون اومده خونه و به تو خبر ندادن. حتی نمیخواد بیاد خونه دیدنت. حتما یه کاری دارن. تو چرا ناراحت میشی؟ فریحه بگو شما حاضر کنن. چشم خالی، الان میگم. چرا هی سوال پیچش میکنی پسرم؟ چت شده؟ دختره با یه پسر جوون توی کراچی، خب تعجب میکنم دیگه. ویلش کن پسرم، به ما چه؟
به قالب یخ و چند تا حوله نیاز دارم. واسه چی نیاز دارین؟ راستش برای شوهرم خیلی تب داره. الان براتون میارم. زود صبحونتو بخور، دیرت میشه. سلام، صبحتون بخیر. صبح بخیر. صبح بخیر. بیا داداش. مامان، من واسه کلاسای عملیم گفته بودم پول نیاز دارم، لطفاً پول بدین، خیلی عجله دارم. آره پول میدم، اول صبحونتو بخور. نه نمیشه، امروز کلاس دارم و بعدش کلاس عملی، خیلی دیرم میشه، لطفاً پولو بدین. کجا داری میری دختر؟ نتیجه دانشگاه رفتن گیتیو دیدم، کافیه، درس خوندن تو همینجا بسه. آبجی شما چی دارین میگین؟ چرا؟ من که به زبون ساده گفتم، حرف نامفهومی هم نزدم. دیگه بسه، نیلم دیگه دانشگاه نمیره. اما چرا عمه؟ تو هنوز انقدر بزرگ نشدی که ازم سوال جواب کنی. همین که گفتم نمیری یعنی نمیری. پاشو عزیزم، مدرسه دیر شد، پاشو زود باش. من نمیتونم دانشگاه نرم. کلاس امروزم من به هیچ وجه نمیتونم از دست بدم. داره دیرم میشه. دیگه میرم. میبینی منور؟ دخترت چطور زبون درازی میکنه؟ به حرف بزرگترش هم گوش نمیده. اینم میدونم از کی داره تقلید میکنه. نیلم، آبجی چی گفت؟ نشنیدی؟ امروز دانشگاه نمیری. امروز چرا؟ بلکه از امروز به بعد دیگه دانشگاه نمیره. یکیش که آبرومونو با خاک یکسان کرد، حالا این یکی هم میخواد جا پای اون بذاره. گیتی هر اشتباهی کرد شما 2 برابر اشتباهشون رو مجازات کردین. چرا به خاطر یکی دیگه منو از دانشگاه رفتن منع میکنید؟ میبینم کمال همنشین بالاخره به تو هم اثر کرده. با این لحنی که تو الان داری حرف میزنی، اینجوری به نظر میرسه تو سرکشی دست گیتی رو از پشت بستی. اما آبجی، درسای نیلم فقط چند وقت دیگه مونده. تو چرا ازش داری حمایت بیجا میکنی؟ وقتی گفتم این دانشگاه نمیره یعنی نمیره. مگه نداداش اقبال؟ آبجی درست میگه. اما خان داداش چی گفت؟ حرفشو نشدی؟ برو تو اتاقت. شنیدی چی گفتم؟ برو. خداوند عشق شما دوتا رو همیشه پابرجا و سلامت نگه داره. تا این
امروز فقط زنجلیل شنیده بودم. امروزم با چشمای خودم دیدم. که نکنه آدمای حسود عشق شما دوتا رو چشم بزنن. تو کل شب بالا سرم بودی؟ آره، اون حالت خیلی خوب نبود، پس برای همین. و تو مثل همسرا کل شب و پاشویم کردی؟ من همسرت نیستم، فقط به خاطر انسانیت. شاید اجبار بود، ولی بالاخره زن و شوهری. چرا نمیخوای قبول کنی؟ به جای گفتن این مزخرفات اگه به هم بگی کی از اینجا بیریم خیلی بهتر میشه. زیاد اینجا موندن کمتر از حماقت نیست. بهت گفتم که بذار تلاش خودمو بکنم. من بازم میرم خونه جهانارو خانم. شاید برات خبر خوبی بیارم. تو چطوری میخوای بری؟ تو که حالت خوب نیست. یعنی نگران منی؟ موضوع نگرانی نیست. من نمیخوام بیشتر مدیونت بشم. در ضمن خودم هم میتونم برم. به نظر میرسه از اتفاق دیروز عبرت نگرفتی. وقتی بهت میگم میرم یعنی میرم دیگه. چه نیازی بود همچین کاری انجام بدین؟ شما کار خوبی نکردین. یه خورده آروم باش. همین که اومدی داد زدن رو شروع کردی؟ چرا دانشگاه رفتن نیلمو ممنوع کردین؟ برای صلاح خودش این کارو کردم. یکیشون خاک تو سرم کرد، دومی هم نمیدونم چی کار میکنه. خجالت نمیکشین راجع به دخترم اینطوری حرف میزنین؟ ناسلامتی برادرزاده شماست. خب گیتی هم برادرزاده من بود نسرین خانوم. دختر منو با گیتی مقایسه نکنین. گیتی نه مادرش کنارش بود نه باباش بهش اعتماد داشت. اون به جز فرار کردن از اینجا چاره دیگه ای نداشت. آها، پس تو میخوای اینو بگی که تربیت داداش من درست نبوده؟ منظور تو همینه؟ مست رضای خدا آبجی، از حرفم حرف دل خودتون رو برداشت نکنین. شما که همیشه جنبه منفی ماجرا رو میبینی. نسرین، تو کلن احترام و فراموش کردی. تو اصلا اینو نمیفهمی که من هم از لحاظ سنی و نسبت ازت بزرگترم. به خاطر همین احترام تا به امروز ساکت بودم آبجی، اما الان موضوع دخترمه و من دیگه ساکت نمیمونم. آها، پس این زبون درازی که دختر سر میز صبحونه باهام کرد اون به خاطر تو بوده، مگه نه؟ آره، من حرف میزنم آبجی. شما هم لطفاً از مسائل مربوط به دخترم دور باشین. فکر نکنین که منم نفیسم. اون نامادریه، برای همین ساکته. اما من در مورد دخترم هیچ حرف غلطی رو تحمل نمی کنم. لطفاً اینو بدونین. سلام علیکم. چی شد آبجی؟ چرا عصبانی؟ برو بچه، سر به سرم نذار. برو. باشه. نوفل، اون جمله رو شنیدی که میگه با یه تیر چند نشون میشه زد؟ یعنی چی؟
یعنی کسی که باید معنیشو میفهمید فهمید. نوفل برو اتاقت. یالا. ببین این مزخرف گویی رو تموم کن. چرا انقدر عصبانی شدی؟ من که به تو چیزی نگفتم. اینقدر تلاش نکن به من تیکه و کنایه بندازی. این وراجی تو کمتر کن. هر چی سرت بیاد بازم آدم نمیشی. در ضمن مامانم کار خوبی کرد. با یه ضربه از میدون خارجت کرد. قبلا هم بهت گفته بودم این اشتباهو نکن که من مثل گیتی عمل میکنم. امروز دانشگاه نرفتم به این معنا نیست که هیچ وقت دانشگاه نمیرم. حالیت شد؟ خواهیم دید. گیتی بالاخره اومدی. تونستی چیزی بفهمی؟ فقط همینقدر که خانم جهان‌آرا رفتن خارج از کشور. 2 هفته دیگه برمیگردن. شماره‌شو گیر آوردی؟ نه. خیلی اصرار کردم که شماره تلفنشو بده. اما شماره‌شو نداد. به نظرم دیگه باید برگردیم خونه. اینجا موندنمون هیچ منفعتی نداره. 2 هفته که نمیتونیم اینجا منتظر بمونیم. منم به همین فکر کردم. آره داداش همینجا وایسا. چرا اینجا وایسادی؟ من اینجا یه کاری دارم. چه کاری داری؟ اینجا یه امامزاده است. من شنیدم هر کی بره اونجا و دعا کنه به خواستش میرسه. تو چه خواسته ای داری؟ من چی بهت بگم گیتی؟ راستش تو اون خواسته قلبیم هستی که بدون اینکه از خدا بخوام خدا بهم بخشیده. الو دارم ازت سوال میپرسم. چی شده؟ این سوالا رو نه کسی باید بپرسه و نه کسی جواب بده. من میرم. داداش من 2 دقیقه دیگه برمیگردم.